رؤوف آقا، رؤوف آقا. آیون شمس و شموس یعنی چه؟ یعنی خورشید کدوم خورشید؟ خورشید این خورشید. آخه شیعه عقیدش اینه که این خورشید نورش در مقابل نور ولایت از شمع هم کوچیک‌تره، پس نمیشه مقایسه کرد. درسته؟ یعنی خورشید 14 معصوم. یکی رفته بود تو حرم عتبات. حرم امیرالمومنین خصوصیات داره که مختص خود حضرت. حرم سید الشهدا مختص یه خصوصیاتی داره که مختص خود حضرت. کاظمین همچنین. اما امام رضا همه این خصوصیاتو داره، یه خصوصیت داره که اون حرمای دیگه نداره. حالا چی دیده نمیدونه. حالا من این خورشید که میگیم نورش از شمع مقابل نور امام رضا کمتره، ما از اینجا با این فاصله نمیتونیم یه 5 دقیقه بهش نگاه کنیم. چشو میزنه. به چه جرأتی میریم جلوی ذریع میشینیم؟ به چه جرأتی میریم؟ اینجاست که رأفت امام مشخص میکنه. امام رؤوف آقا، رؤوف آقا. تو رو دارم فقط روزی ازت میگیرم، من یه سال مشهد نیام دق میکنم میمیرم. من به این گنبد و حیوان تو عادت کردم، با خودم تو خلوت حرم قیامت کردم. تو بهم اجازه شم دادی بیام پابوست، خدا رو شکر که بازم تو رو زیارت کردم. سلطان قلبم جانم علی موسی رضا، سلطان قلبم نگام بکن تو رو خدا، سلطان قلبم نگام بکن تو رو خدا.